آیا اسرائیل جنگ رسانه‌ای را به جمهوری اسلامی، حماس، حزب الله و چپ‌ها که به نوعی خواهرخوانده اسلامگرایان محسوب می‌شوند باخته است؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان‌های این قسمت نوید توبیان از تل‌آویو و بابک شکرابی از کانادا است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. بابک، با شما شروع میکنم که تصور میکنی که آیا اسرائیل این جنگ رسانه‌ای رو باخته؟ قطعا به نظر من این جنگ رسانه‌ای رو باخته. قبل از اینکه جنگ شروع بشه این نبرد رسانه‌ای رو اسرائیل باخته بود. به طور کلی وقتی ما به تاریخ نگاه میکنیم اسرائیل یک ارتش فوق‌العاده توانمند داره، ولی من حتی یک جنگی که اسرائیل درش حضور داشته و تونسته اون پیروزی نظامی رو تبدیل بکنه به یک پیروزی دیپلماتیک من ندیدم. بخشی از این برمیگرده به این واقعیت که ببینید جامعه جهانی اصلا به طور کلی انسان‌ها طرفدار اشخاص ضعیف هستن. این مسابقه بوکس به عنوان مثال، یک کسی که می‌بینین مثلا وزنش کمتره، قیافش در و داغون‌تره، همه مردم می‌خوان اون ببری. اصطلاحی تو خارجی داره بهش میگن آندرداگ. شما تو وسط خیابون می‌بینید یه آدم لاغر نحیف با آدم خیلی گنده گردن کلفت دعواشون میشه، ناخودآگاه دوست دارین اون آدم لاغره ببره. این کلاً یه بخشی از تفکر انسان‌ها در جهان هستش و طبیعی هستش که فلسطینی‌ها موفق بودن و چپ جهانی موفق بوده اونها رو به عنوان انسان‌های مظلومی ارائه بده. حالا این مظلوم هستن نیستن اصلا یه بحث دیگه است، ولی منظورم اینه که این تصویری که وجود داره چقدرش حقیقته، چقدرش تصویر سازی شده بحث دیگه است. و اسرائیل این کشوری هستش که یک ارتش قدرتمند داره، یک ابرقدرت جهانی مثل آمریکا بهش کمک کرده و غیر و ذالک. بنابراین کارش دو چندان سخت می‌شده که بخواد یک پیروزی نظامی رو تبدیل کنه به یک پیروزی دیپلماتیک. این بخشی از مشکل بوده، ولی بخش دیگه مشکل، معذرت میخوام، خود دولت اسرائیل بوده در طی همین سال، دولت‌های متفاوت که به این قضیه بی‌توجه بودن. من قبلا هم عرض کردم، فرض بکنین اولا راجع به قضیه این موضوع رو بگم. ببینید تمام صاحب نظران جهان در زمینه مطالعات نظامی غیر و ذالک براشون گفتن ورود به قضیه بزرگترین اشتباهی که اسرائیل میتونه مرتکب بشه. برخلاف تمام اون نظرات اتفاقا یک پیروزی نظامی برای اسرائیل محسوب شد. به اینگه این هستش که علاوه نظامی توانایی خیلی بالایی داره، اما اینکه انسان‌های خیلی معذرت می‌خوام انسان‌های بیگناه در این پروسس کشته می‌شدن یه چیز خیلی طبیعیه. اسرائیل برای این بخش اصلا خودش آماده نکرده. خب نوید، با توجه به صحبت‌هایی که بابک کرد و با توجه به اینکه الان شما درگیر جنگ هستید و مشکلات نظامی، مشکلات نارضایتی که خانواده‌هایی که فرزندانشون یا عزیزانشون گروگان هستن به هر حال معترض هستن به این قضیه، با تمام این مشکلات تصور می‌کنید که جنگ رسانه‌ای رو کشور اسرائیل باخته یا نه؟ قبل از که پاسخ بدید این رو هم بگم، در لابلای صحبت‌های بابک اومد، به باور من همونطور که خود بابک هم اشاره کرد فلسطینیان، غزه و اینا به باور من اصلا مظلوم نیستن، بلکه این افراد اسلامگرایان خودشون رو به مظلومیت میزنن، خیلی دوست دارن ادای اون روایت، اون داستان تخیلی کربلا رو برای خودشون زنده کنن و زنده نگاه دارن، در نتیجه به باور من خودم مظلوم نمایی میکنن. نوید بفرمایید. ببین محمد جان، اسرائیل سالهاست که این جنگ رو باخته. تو فقط نگاه کن به بودجه اطلاع رسانی اسرائیل یا بودجه تبلیغات اسرائیل. درسته که اسرائیل یک دموکراسیه ولی در یک منطقه کاملا آشوب زده زندگی میکنه و حتی اگر آلن درشویتس، استاد پیشین دانشگاه حقوق هاروارد اگه اشتباه نکنم، علنا کتاب در آورده The Case of Israel و علنا گفته که در این شرایط اسرائیل به انسانی ترین شکل، به دموکراتی ترین شکل داره از خودش دفاع میکنه. و من حرفای آلن درشویتس رو ربط میدم به حرفای زنده یاد گلدا مئیر که گفته بود که اگر اعراب اسلحه رو زمین بذارن جنگ تموم میشه، اگر اسرائیل اسلحه رو زمین بذاره اسرائیل تموم میشه. ولی سالها اگر اون اول تبلیغات اتحاد جماهیر شوروی و اون دهه 50 و 60 و 70 تحت فضای جنگ سرد و بعدش هم اون کلن اون حالا شورشایی که اسمشو انقلابی گذاشتن، چه در کوبا چه در آمریکای جنوبی، حتی در جمهوری اسرائیل، من اینو بی ربط نمیدونم،
این چپ هایی که دست به دست هم دادن، ائتلاف های غیر ممکنی که حتی در جنگ در انقلاب 57 رخ داد، همه به همه دست دادن، ولی اسرائیل بودجه اطلاع رسانی سالانش 5 میلیون دلاره. خیلی عجیبه. یعنی تو با این 5 میلیون دلار حتی به اندازه انگشتان 2 کف دست نمیتونید سخنگوی زبردست و ماهر به زبونهایی که لازم داری، زبونهایی که فارسی باید بینشون باشه، انگلیسی باید بینشون باشه، عربی باید بینشون باشه، اسپانیولی که مخاطب اصلی اون جوامع آمریکای لاتین هستن باید بینشون باشه، تو هیچ کدوم از اینا نداری. تمام این تلاش های رسانه‌ای که میشه صرفاً داوطلبانه است. تو با خود بن سبتی ملاقات کردی و باش گفتگو کردی و چند بار ما با هم حتی گفتگوی مشترک داشتیم در برنامه خودت. بن سبتی داوطلبانه بود و سخنگوی فارسی زبان دولت شد، ولی بعد اومدن از طرف نخست وزیری اسرائیل گفتن که این سخنگوی دولت باید تحت فرمان دفتر نخست وزیر باشه و نه زیر نظر وزیر تبلیغات یا اطلاع رسانی. تا این اندازه این کجفهمی و این کوتاه‌بینی، و البته الان کار به جایی است که اسرائیل داره آتش خاموش میکنه. اگر آتش خاموش میخواد بکنه در عرصه اطلاع رسانی و تبلیغات، هیچ استراتژی واضحی اسرائیل نداره. اسرائیل تمام وسایل رو داره تا بتونه به شکل خوبی اون چهره‌ای رو که باید و شاید از خودش نشون بده در انظار جهانی و افکار عمومی، ولی این کار رو نمیکنه. حالا شاید دلیل این باشه که کلاً اکثریت مردم ضد اسرائیلن. من یه نمونه برات میارم از شخصیت‌های، البته نوید، من این رو نمیتونم بپذیرم که اکثریت ضد اسرائیل هستن. به موازات تظاهرات هایی که چپ ها و اسلامگرایان و حامیان گروه تروریستی حماس در اروپا و امریکا برگزار کردن، به موازات اون تظاهرات های بزرگ چند 10,000 نفری هم در حمایت از مردم اسرائیل هم وجود داشته. بذار پس من تصحیح بکنم. اکثریت دولت‌ها و اکثریت رسانه‌ها، چه رسانه‌های دولتی و چه رسانه‌های مستقل، رسانه‌ها رو رسانه رو کامل میپذیرم، و رسانه‌ها هستن که معذرت میخوام، همه مردم اون مطالعه‌ای رو که خیلی از ماها باید داشته باشیم ندارن. مردم عقلشون به چشمشونه، چیزی که تو رسانه‌ها میبینن و باور میکنن. من فقط یه نمونه میخوام برات بیارم از این که باز اون شخصیت‌های برجسته جهانی هم خیلی هاشون علیه اسرائیلن. خودت و بابک جان اطلاع دارید حماس از تجاوز به عنوان اسلحه استفاده کرد در 7 اکتبر و شماری از جنبش‌های زن اسرائیل اومدن و به این حرکت‌های فمینیستی جهان گفتن شما بیاید و در کنار ما بایسید، بیاید با ما ابراز همدردی بکنید. هیچ کس به میشل اوباما گفتن. میشل اوباما هنوز که هنوزه این فاجعه رو به قول معروف محکوم نکرده. اوپرا وینفری هرگز هنوز این فاجعه رو محکوم نکرده. عرضم به حضورت خیلیا الان نخست وزیر اسپانیا یا حتی وزیر کشورش علنا دارن میگن پس از به رسمیت شناختن حالا موجودیت به نام کشور فلسطین اومدن و در رسانه‌های اجتماعی در شبکه‌های اجتماعی علنا گفتن from the river to the sea، از بحر تا نهر، یعنی نابودی کامل اسرائیل. و این چیزیه که اسرائیل باهاش گریبانگیر این قضیه شده و باید یه فکری به حال اطلاع رسانی بکنه. خیلی اومدن پیشنهاد کردن، حتی یکی اومد من گفته حاضری داوطلبانه، گفتم من تا جایی که بتونم، اگر و خب میدونی آدم مشغله داره، من تا جایی که نمیخوام تعریف از خودم باشه، تا جایی که امکان داره با وجود تمام مشغله هایی که دارم، خودت میدونی من در انستیتو ممری کار میکنم، روی سریال تهران کار میکنم، سخنرانی این ور اون ور به رسانه‌های اسرائیلی، و وقتی داوطلبانه میام صحبت میکنم تازه میان از من طلبکارم میشن.
خب جالب. بذار من برم سراغ بابک حوصله‌اش سر نره، چون دیدم که کسالت هم داره، همینجوری نشسته بود. بابک چه کار باید بکنن الان دو طرف، یعنی هم شما و هم نوید که در اسرائیل داری زندگی میکنید، بر این باور هستید که جنگ رسانه‌ای رو کشور اسرائیل به چپ‌ها و اسلام گرایان باخته، هرچند که من میگم که باز باید این رو در نظر بگیریم که کشوری که اومده تمام سرمایه رو در حوزه نظامی گذاشته، در حوزه کشاورزی گذاشته، نمیدونم بحث آب و اون کارها و اتفاقاتی رو که رقم زده، از بیابانها نمیدونم جاهایی رو ساخته، اون قسمت‌هایی رو درست کرده که عملاً دیگه قابل سکونت شدن. خب همه اینها رو باید در نظر بگیریم. یک کشور خیلی کوچیکی اسرائیل دیگه، با توجه به اینکه فرهنگ، رسانه و هنر دست چپ هاست در اغلب کشورها در جهان، چه فکر می‌کنید اسرائیل چه کار باید بکنه که بتونه حداقل به یک توازنی برسه؟ چندین بخش داره این صحبت. بخشی از این نبردی که اسرائیل باخته به خاطر نزدیکیش به دولت امریکا هستش و اون جبهه‌گیری جهانی که در برابر امریکا و تمام به قول معروف یاران همپیمان نزدیک آمریکا صورت میگیره در کل جهان و خب اسرائیل به عنوان نزدیکترین همپیمان امریکا. بنابراین وقتی ما وارد آمریکای جنوبی میشیم، چون به طور کلی یک تصویر خیلی منفی نسبت به امریکا وجود داره به عنوان یک دولت استعمارگر و غیر و ظالم. میگم حالا اینا رو اصلا من نمیگم چقدرش درسته چقدرش غلطه، به هر جهت اشتباهات متعددی توسط امریکا صورت گرفته، حقوق بسیاری ضایع شده. ولی من همیشه اینو برگشتم گفتم هر ابرقدرت دیگه‌ای در جهان باشه، چین باشه، روسیه باشه، حتی ایران باشه، ناخودآگاه شما یه سری اتفاقات میفته که خوشایند نخواهد بود، جنایت صورت خواهد گرفت. در دنیای واقعی این اتفاقات میفته. این به این معنی نیستش که بخوام عملکرد امریکا رو تایید بکنم، ولی میخوام توی کانتکست بزرگتر ببینیم که امریکا یه کارایی انجام داده، جبهه‌گیری جهانی معذرت خواهم در برابر امریکا صورت میگیره و بنابراین اسرائیل ناخودآگاه آسیب اون رو میبینه. این محمد جان یه لحظه خواهش میکنم، من میام سراغ نوید توبیان که یکم با نوید صحبت کنم تا بابک. خوبی الان؟ آره خوب، ادامه بده، بفرمایید. این بخشی از مشکل هستش. بخشی از مشکل همونطور که عرض کردم خود اسرائیل هستش که خب برجت مرتکب اشتباهاتی شده و موفق نشده. میگم در بخش نظامی برنامه‌ریزی‌های متعدد داشتن، ولی من یه مثال میذارم تو همین مسئله غزه که داریم میبینیم. به عنوان مثال شاید بد نبود اسرائیل اتفاقاً تعدادی از این زنانی که سرپرستانشون همسرانشون از دست دادن، بچه‌هایی که پدر مادرشون از دست دادن، در خود داخل خاک اسرائیل یک کمپ اینا رو می آورد و اتفاقاً با این ارگانیزیشن‌های خارجی که اینقدر به اسرائیل حمله میکنن تماس میگرفت، میگفت یه نیروهایی رو بفرستین، یه بودجه هم تخصص بدین که بیان اینجا به مشکلات چه پزشکی، چه روانشناسی، چه غیر از حالا که اینا رسیدگی بکنن. و ما اونجا واقعا میدیم که این جامعه جهانی با این همه ادعایی که دارن واقعا فراتر از خیلی ببخشید. خواهش میکنم، من میام سراغ نوید توبیان. قبل از که سراغ نوید توبیان بگم، بچه‌ای که در ایران هستید آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. بچه‌ای هم که بیرون از ایران هستند اگر تمایل داشته باشن میتونن پایین سوپر چت و تانکس رو بزنن، از برنامه حمایت مالی بکنند. به مجله تصویری سینما رکس بدون حمایت مالی شما نمیتونه تداوم داشته باشه. اونایی هم که از طریق پیپال بخوان کمک کنن میتونن در توییتر و اینستاگرام دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. مجله تصویری سینما رکس صدای مستقل بدون سانسور و رادیکال شماست. قبل از اینکه سوالم رو از نوید بپرسم تا بابک یکم حال شرایط ریش و اینا بهتر بشه، این روزها بابک مریض، منم مدام هی دارم باش گفتگو میکنم و اذیتش دارم میکنم. قبل از که اینو بگم آقا جوراب زیباست حتی اگر لنگه به لنگه باشه، اما هنگام مصاحبه عوض نکنید جوراب هاتون رو. میتونه قشنگ باشه اما میتونم قشنگ نباشه، هرچند که واسه من خیلی زیباست. اگر برنامه تصویری بود میتونستید شاهد یک تصویر خیلی زیبا باشید از تل آویو. خب نوید بیام سراغ تو که بابک یک نظری داره، یک نگاه و دیدگاهی داره، هرچند که اون صحبتایی که بابک داشت میکرد محفوظ هست تمام واسش که تا برگرده. بابک بر این باوره که دفاع بیچون و چرای ایرانیان از اسرائیل اشتباهه و نباید بیچون و چرا از کشور اسرائیل ایرانیان حمایت بکنن و دفاع بکنن. نظر و دیدگاه شما چیست؟ من کاملا با بابک جان موافقم، بدین شکل که باید گفت که نقد هر دولتی و هر کشوری
نه تنها حق مردمه بلکه یک امر واجبه. ولی برای این نقد کردن تو باید چند تا ابزار داشته باشی. یک، اگر میخوای نقد از اسرائیل بکنی تو باید به زبان عبری مسلط باشی که رسانه‌های عبری، نه اون رسانه‌های اسرائیلی که به انگلیسی ترجمه میشه، نه، رسانه‌های عبری رو بخونی، افکار عمومی اسرائیل رو ازش جویا بشی و بعد نظر بدی. اگر میخوای درباره کل خاورمیانه اظهار نظر بکنی، منظور من اروپایی ها و آمریکا و چپ به انواع و اقسام و رنگ های مختلف چپ یا هر کسی دیگه‌ای، مستضعفان کل جهان، تو باید هم به فارسی مسلط باشی و هم به عربی. نمیتونی همینطوری پاشی بیای و هرچی از دهنت در اومد بگی. این یه مورد. درباره کارهایی که میتونست اسرائیل بکنه، محمد جان، من حتی در قبل از این فکرش نکردم. برنامه‌ای که شروع الان دو تا نمونه به ذهن من اومد. من قبلا در ایران اینترنشنال با علی افشاری گفتگو کردم. میشناسیش که حالا چهره دانشجوی پیشین، الان پناهنده آمریکاست. البته من به چهره دانشجوی پیشین نمیشناسمش، یعنی به عنوان یک شخصیت قرمساق میشناسمش. بله، هر کسی، حالا اونو تو گفتی. بعد گفته بود که اسرائیل اومده و بومیان رو چیز کرده و قبل از این که اصلا چیز بکنی برو تحقیق کن، ببین منشأ حضور مسلمانان و اعراب در این سرزمینی که حالا یا اسمش فلسطین یا اسرائیل چیه. یک. دو، کسی که پناهنده شده و صحبت از کشتن بومی ها میکنه، فرضاً اگر اسرائیل بومی ها رو کشته، چطور میتونه به خود اجازه بده بره تو آمریکا که سرخپوستای اونجا رو درب و داغون کرد؟ تو چطور میتونی به خود اجازه بدی از نظر وجدانی که بری اونجا پناهنده بشی؟ به کسایی که رفتن بریتانیا پناهنده شدن، شما به خودتون چطور اجازه میدین به پناهنده کشور استعمارگر بشین که دمار از روزگار هند در آورد، تمام ثروت‌های هند رو سرکیسه کرد و با خودش برد؟ اگر پناهنده بلژیک شدین، برین مستعمره‌های بلژیک رو ببینین و دهنتون رو ببندین. اگه پناهنده فرانسه شدین، همینطور یکی برین ببینین ناپلئون چی کار کرد. اگر پناهنده پرتغال شدین که دیگه هیچی. اگه پناهنده هلند شدین، تمام اینا دولت‌های استعمارگر بودن که معذرت میخوام جهان رو به گند کشیدن و این کاری که دولت اسرائیل باید بکنه به زبان فارسی و نمیکنه. خب اگر به اسپانیولی بخواد صحبت بکنه و مخصوصا اینو بعد تو حلق نخست وزیر اسپانیا و اون تمام اون دولت‌های بولیواری یا هر چیزی که اسمشو میخوای بذاری خطاب به اونا، بهشون بگه شما ملت‌ها رو اسپانیا اومد و دمار از روزگارتون در آورد، فرهنگ مایا و اینکا رو نابود کرد و ازتک ها رو محو کرد. شما حالا دارین میان دم از انسانیت و دم از حقوق بشر میزنین. غیر از این که قبلا گفتم اگر میخواین نقد بکنین ولی همه رو نقد بکنین. اگر فقط اسرائیل رو نقد میکنین، این به منزله یهودی ستیزیه. یعنی شما برای ملت اسرائیل یا ملت یهود حق داشتن سرزمین و تعیین سرنوشت خودشون رو قائل نیستید و این مصداق بارز یهودی ستیزی. مرسی. بیام سراغ بابک. قبل از که بابک شروع بکنم، خنده های بابک شکرابی خیلی زیباست، مخصوصا وقتی که به یک سری از پتیاره های سیاسی تیکه میندازم. در مورد بابک، در مورد علی افشاری هم که گفتی، یاد صحبت درست و به جای علی جان کریمی افتادم که نوشته بود اگر $30 بهش بدیم شهرستانم حتما میاد. بابک بیام سراغ تو، صحبت های جان. محمد جان $20 $30 کجا بود؟ $30 خیلی مزنه رو بالا گرفتی. $20. حالا من گفتم بازار رو خراب کنم، ما $30 میدیم شهرستانم تشریف بیارن. بابک جان ادامه صحبت های تو رو میشنوم و بعد اگر پاسخی واسه این بخش دوم مصاحبه به نوید داری. من اول یه چیزی رو روشن بکنم. من وقتی برمیگردم میگم دفاع بدون چون و چرای ایرانی ها از اسرائیل به ضرر اسرائیل و ایران، اجازه راجع به بیشتر توضیح بدم. من قبلا هم گفتم اگه شما دو گروه رو بذارین در دو طرف خیابون سنگ به سوی همدیگه پرتاب بکنن، هم باز یه عده بیگناه هستن که اونجا دارن رد میشن، سنگ میخوره به سر کلهشون میشکنه. این طبیعت جنگه. بنابراین وقتی که 4 تا انسان بیگناه در غزه کشته میشن یا یه تعداد زیادی، نمیخوام با کاهش رقم برگردم از بعد بودن این اتفاق که داره میفته بخوام ازش بکاهم، ولی باید ببینیم اولا دلایل این چیه. اگر جمهوری اسلامی وجود نداشت، اگر جمهوری اسلامی نیروهای تروریستی رو در منطقه تعلیق نمیداد
حمایت مالی نمی‌کرد، اگر اینقدر برای 40 و اندی سال بذر نفرت و کینه رو در منطقه نمی‌کاشت، قطعاً ما شرایط به مراتب بهتری داشتیم در منطقه. قطعاً اعراب فلسطین شرایط بهتری داشتن. بنابراین وقتی که ما میایم بدون اینکه به عامل این جنایات اشاره بکنیم، میایم در کنار اسرائیل ما میستیم. به عنوان مثال من دیدم یه سری بچه کشته شدن، میادن گفتن کشته بشن، خوب شد کشته شدن، اینا بزرگ میشدن تروریست میشدن. ببینید این گفتمان پیروزی نیست. این گفتمانی نیستش که مخاطبی بخواد جمع بکنه. گفتمان لجبازانه است. به همین روی معذرت میخوام، من معتقدم ما میگیم خیلی بده که انسان‌های بیگناه دارن کشته میشن. واقعا جای تأثیر داره. متاسفیم که کودکان دارن کشته میشن. اما اگر جمهوری اسلامی نبود این اتفاقات نمیافتاد، یا حداقل به این شدت، به این گستردگی که ما داریم مشاهده میکنیم نمیافتاد. بنابراین باید هوشیار باشیم چگونه میخوایم حمایت بکنیم از حقوق یک ملت یا یک کشور، به خصوص اگه اونها رو هم پیمان خودمون میبینیم. این خیلی قضیه مهمه. مرسی. در مورد اون به ادامه صحبت هات که در راستای بحث باخت و اینجور چیزها در حوزه رسانه بود، اگر صحبت پایانی داری بگو. یه لحظه نوید، شما پاسخی ندارید واسه بابک؟ من از این بابت کاملا با بابک موافقم. من فکر میکنم که اسرائیل کوتاهی‌های بسیار زیادی کرده. الان اینی که بنیامین نتانیاهو پاشو کرده توی کفش و میگه نه به کشور فلسطینی، آقا راست و حسینی، حالا یا غیر حسینی یا هر چیزی، بیا بگو اسرائیل حق ملت فلسطین، فرض کنیم که ملتی وجود داره. من یه معلم تاریخ داشتم خیلی جالبه، میگه این شکلی تو خودت بر ملیت داشتن فلسطینی‌ها باور داری؟ من یه نمونه از معلم تاریخ هم، من چون میدونی من تمام دوره راهنماییمو اسرائیل گذروندم، یه معلم تاریخ داشتیم که واقعا براش آرزوی طول عمر میکنم، واقعا براش چشم و گوش منو باز کرد. یه حرف خیلی قشنگی زد، گفتش که اگه بخوایم فلسطینی ها رو به یک ملت تشبیه بکنیم، مثل یک کیک سوخته میمونه. سوخته است ولی کیک. خب اینا حالا در هر صورت اومدن و اینجا جمع شدن. تو نمیتونی این 2 میلیون نفر رو بیرون بکنی، نمیتونی به جای دیگه به کوچشون بدی، هیچ چیزی. تنها راه اینه که این دو گروه یا دو ملت در کنار هم و با پذیرش موجودیت همدیگه زندگی بکنن. بنیامین نتانیاهو خیلی راحت میتونه بیاد و بگه که ما حق ملت فلسطین رو برای داشتن یک کشور مستقل به رسمیت میشناسیم، ولی قبل از اون فلسطینی ها، نماینده هاشون باید حق ملت اسرائیل برای داشتن یک کشور مستقل در سرزمین تاریخی و پدریشون داشته باشن. خب اینو اگه بگه من مطمئنم حماس که حسابش جداست. حتی محمود عباسی که دکتراش رو، تو میدونی دکترای محمود عباس درباره چیه؟ در دانشگاه پاتریس لومون با اتحاد جماهیر شوروی. تز دکترای محمود عباس که الان رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی هست اینه که اعضای جنبش سیونیسم یا صهیونیسم با آلمان نازی دست به یکی کردن، آلمان رو مجبور کردن که یهودیان رو بکشن که یهودیان پناه ببرن به اسرائیل و سرزمین فلسطینی‌ها رو تصاحب بکنن. این تز دکترای محمود عباسه. خب تو اگر این ساقیش کی بوده؟ نمیدونم، لئونید برژنف، نمیدونم هر کی که بوده، ولی اسرائیل میتونه راحت بگه ما اینو، و مطمئن باش اگر این رو روی میز بذاره اولین کسی که میگه نه خود محمود عباسه. اون وقت اسرائیل که حق به جانب میشه، اسرائیل که میگه آقا ما همه کارامونو کردیم، ما همه تلاشمونو کردیم، ما قرارداد اسلو رو با فلسطینیا امضا کردیم، دیدید چی به سرمون اومد؟ انتفاضه دوم و 1000 خورده‌ای شهروند کشته در 2 سال. خب و الان اومدیم دوباره میگیم آقا این کار رو ما میکنیم با اینکه عمق استراتژیک اسرائیل رو به خطر میندازیم، با اینکه اگر ما عقب نشینی بکنیم اون یه قسمت از اسرائیل
از اون قسمت تا دریا فقط 15 کیلومتره، یعنی یک ستون زره پوش راحت میتونه اسرائیل رو نصف بکنه. ما تمام ریسکا رو به جون میخریم، ولی فلسطینی ها باید بیان و رسما حق ملت اسرائیل یا ملت یهود رو برای داشتن یک سرزمین به رسمیت بشناسن، نه اینکه بگن اینور یک کشور فلسطینی و اینور یک کشور برای تمام شهروندان بدون هیچ علامت یهودی. و منظور من کشور مذهبی نیست. زنده بود. جانم. مرسی. بابک جان 1 دقیقه صحبت پایانی چیزی دارید؟ من فکر کنم یه خورده کم لطفی در حق نتانیاهو. علت چون خدمتتون عرض کنم، ببینید نتانیاهو سیاستمدار خیلی ثابت قدم و محکمیه، قدر مسلم در طی سالها مرتکب اشتباهات متعددی شده، کلا یک بک‌گراند نظامی داره، یک شخصیت خیلی محکمی داره، ولی الان درگیر در درون دولت خودش درگیر نیروهای افراطی هستش که واقعا دست و پاشو بستن برای انجام، یعنی امکان مانور سیاسی رو از نتانیاهو واقعا سلب کردن. نتانیاهو با یک بحران در درون کشورش مواجهه و بعد با یک بحران جهانی و قدر مسلم جنگ رو که در دامن داره. وقتی هم راجع به اسرائیل ما صحبت می‌کنیم باید خب خاطر داشته باشیم اسرائیل هم مثل ایران، مثل هر کشور دیگه‌ای تشکیل شده از افراد متعددیه. در داخل خود اسرائیل قبل از اینکه این جنگ شروع بشه بخشی از، یعنی اصلا خیلی من جمله جمهوری اسلامی پیش بینی می‌کردن که این شکافی که در جامعه اسرائیل به وجود اومده میتونه منجر به از هم پاشیدن کشور اسرائیل بشه. رزرویستایی که قبلا اینا که ارتش رو میرن در خدمت ارتش هستن و بعد باید باقی بمونن تا یه سنی که هر موقع اگر جنگی شد بیاد، اینا تهدید کردن، گفتن ما بر نمیگردیم. یعنی همچین مشکلات در درون اسرائیل هم وجود داره. ما وقتی راجع به اسرائیل صحبت میکنیم فکر نکنیم که واقعا یک کشور هست با یک شعار همه یه جور فکر میکنن، یعنی چالش‌های درون خودش رو هم داره. این چنین نیستش که کار ساده‌ای باشه. و از سوی دیگه افراد بی‌صلاحیتی داریم که مایل هستن راجع به هر چیزی اظهار نظر بکنن. طرف همونطور که نوید گفت نه راجع به تاریخ میدلیست چیز میدونه، نه مایل کار خاصی انجام بده، ولی امروز شعار زیباییه که تو اینستاگرامش یه دونه چه میدونم چفیه ببندی برگرده بگی همه چشم‌ها بر فلان جا هستن. وقتی ازش پرسه خب چیکار کردی راجع به تاریخ این منطقه از جهان که به این راحتی اظهار نظر می‌کنی، مایلی چه کاری انجام بدی، چه کاری تا حالا انجام دادی و چه تعهدی رو حاصل بدی؟ جواب 0 0. مرسی. نوید 1 دقیقه صحبت پایانی شما. حرفی ندارم، کاملا با حرفای بابک جان موافقم. اسرائیل میتونست تمام این بلایایی رو که در 7 اکتبر سرش اومده تبدیل بکنه به یک اهرام تبلیغاتی شدید و صبح تا شب معذرت میخوام تو گوش جهانیان بخونه، ولی چون دستگاه اطلاع رسانی منظمی نداره، چون استراتژی منظمی نه فقط در اطلاع رسانی در همه جوانب. خیلی جالبه. من یه پرانتز باز میکنم. اسرائیل در 20 سال گذشته 6 سپاه خودش رو منحل کرد، نه لشکر، 6 سپاه، و الان دوباره باید این دست کم نصف اینها رو دوباره بازسازی بکنه اگر بخواد در یک جنگ به تمام عیار چند جانبه آماده باشه برای این جنگ. یعنی از طرف حزب الله لبنان و جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی در عراق و حوثی‌های یمن باید اینا رو بازسازی بکنه. حالا اسرائیل کاری که میتونست بکنه در زمینه اطلاع رسانی میتونست، من چند تا رو نوشتم اول از اون. یکی این که اصلا قضیه این آواره‌های فلسطینی، چرا فلسطینی‌ها تافته جدا بافتن؟ چرا برای آواره‌های فلسطینی سازمانی به نام آنروا ساخته شده؟ چرا آوارگان فلسطینی تحت حمایت سازمان پناهندگان سازمان ملل نیستن؟ چرا فقط آنروا که فقط این آوارگی رو داره بهش ابدیت میبخشه و همینطوری نگهش داشته مثل یک استخوان لای زخم؟ چرا خودت میدونی قبل از 7 اکتبر خیلی از ساکنان آبادی‌های پیرامون باریکه غزه که اکثرا چپ افراطی صلح طلب دو آتیشه بودن می اومدن بیمارای سرطانی فلسطینی از غزه رو با ماشین خودشون و به خرج خودشون می‌بردن داخل بیمارستان‌های اسرائیل. خیلی از کارگرایی که از داخل باریکه غزه می‌آمدن و در همین آبادی‌ها کار می‌کردن، اینا بعداً اطلاعات رو منتقل کردن به حماس و حماس، ببین وقتی حماس حمله کرد به 7 اکتبر دقیقاً میدونست مثلا مسئول امنیت این آبادی کیه، خونش کجاست، این پایگاه کجاست،
فلان اماکن استراتژیک کجاست. تمام اینا رو باید برمی داشتن و اون تجاوز و اون شکمپاره کردن ها و اون زنده سوزاندن و تمام اینا رو باید تو حلق جهانیان میکرد. خیلی تو میدونی یه سازمان صلح طلب داریم به نام پیس ناو، به عبری شالوم اخشاب یا صلح الان. خب یکی از صحنه‌های دلخراشی که همه تو اسرائیل دارن دربارش صحبت میکنن اینه که وقتی که تروریستای حماس حمله کردن به این آبادی‌ها، خون کسایی که کشته شدن روی اون اتیکتی که نوشته بود پیس ناو و روی یخچال یکی از اینا چسبیده بود پاشیده شده بود. چرا اینا رو چیز نمی‌کنن؟ چرا اینا رو پروموت نمی‌کنن؟ من واقعا نمیدونم دیگه چی بگم. همین. زنده باشید. در پایان قبل از که پایان رو بگم آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا به اشتراک بگذارید. اگر در ایران هستید حتما این کار رو بکنید. اگه بیرون از ایران هستید این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید. از برنامه میتونید حمایت مالی بکنید. نذارید عادت کنیم که تصویر مهمان ها در برنامه نباشه. سیستم استودیو باید عوض بشه تا بتونم تصویر مهمان ها رو مجدد داشته باشم. اتفاقاتی که پشت صحنه میفته یا در حین مصاحبه میفته بتونیم اونها رو ببینیم و از همه مهمتر چهره مهمان ها رو بتونید داشته باشید. چهره زیبایی دارن، آدمای خوش‌تیپی مثل بابک شکرابی. فقط عکسشون نباید باشه، حتما باید تصویر و چهرهشون هم باشه. اما در پایان آقا من عاشق و شیفته کسانی هستم که این توانایی رو دارن که هنگام مصاحبه نمیدونم سوزن نخ کنن، جوراب پاک کنن و یا اینکه خرید آنلاین برنج داشته باشند. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.